آیا تا به حال از لشکر دیوکش قرآن چیزی شنیده اید؟ مطمئناً تا به حال در هیچ کتابی از هیچ جایی چنین چیزی نشنیده اید و چنین چیزی رو کسی براتون تعریف نکرده. بنده امروز برای شما یک مطلب بسیار بسیار جدید رو میخوام ارائه بدم و آموزش رو خدمت شما انشاءالله بدم و شما رو آگاه بسازم از اون چیزی که مطمئناً یا کسی با اون برخورد نکرده و اگر برخورد کرده به کسی اطلاع نداده. در قرآن یک لشکر وجود داره که لشکر دیوکش هست و فقط چند وظیفه خاص داره که من اون رو امروز برای شما انشالله باز خواهم کرد و آموزش خواهم داد. پس با من تا انتها همراه باشید و اگر از این مطلب زیبا خوشتون میاد من رو همراهی بکنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی همراه با تندرستی، چه در کنار خانواده گرانقدرتون چه به دور از خانواده، در هر کجایی که هستید انشاءالله تندرست باشید. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم در هر برنامه. اگر میخواید که زندگی براتون درهای محبت و درهای غیب خداوند رو سریعتر باز بکنه و بهره‌مند بشید از نعمات بیکران، یادتون نره به پدر مادرتون بزرگترها احترام بکنید و آنچه که در نیاکان ما و آیین نیاکان ما بود امروز متاسفانه کمی از یاد رفته و اون رو سعی بکنید به کوچکترهاتون آموزش بدید. عزیزان دوستان، من در یک برنامه اصطلاحاً در یک پلیلیست مجزا یک سری از چیزها رو برای شما گذاشتم که اصطلاحاً نامش واقعیات ماورا و تسخیراتی پلیلیسته که در انتهای همین برنامه هم میگم انشالله برای شما بذارن. در اون اصطلاحاً برنامه‌های خاصی وجود داره. بیشتر سعی کردم در این برنامه‌ای که در این پلیلیست هست واقعیاتی رو براتون بگم که حالا یا قلوب شده یا از بین رفته یا اینها رو شما نشنیدید یا از این پاره مسائل سعی کردم حقیقتش رو برای شما بازگو بکنم. اما امروز میرسیم به یک مسئله‌ای که شاید مطمئن هستم کسی از عزیزان نشنیده این رو. این چون در هیچ کتابی نیست، این من به تجربه و آنچه که پرسیدم به این رسیدم و در هیچ کتابی مطمئنم که نقل نشده و نیامده. اونهایی که میگن مطالب از کتاب میگذارید، خب شما یه دونه کتاب بیارید که من این مطالب رو ازش دارم برای شما میذارم. یک میدونید که دوستان آیات قرآن، سوره های قرآن خدام خاص دارن. یعنی مثلا در یک آیه یا در یک سوره تعداد زیادی خدام وجود داره از خدام مختلف. حالا مثلا بیشتر خدام اصطلاحاً حالا اخباری هستن، خادمین اصطلاحاً دستوری هستن. حالا بهتون میگم خادم دستوری چیه. خادمینی هستند که به جز خادمین دستوری خادمین اصطلاحاً مراقب هستند. خادمین خاص داره سوره های قرآن. یک سری از سوره ها همون جور که قبلا من برای شما عرض کردم، خدام این سوره ها کارشون طبیب و این هاست. یعنی اینها در هر سوره وجود نداره. خادمین طبیب معمولاً در سوره های خاصی هستن که خب دوستان عزیز میدونم ما یکی از بزرگوارانی که بسیار درجه بالایی هم داره از طبیبان، من قبلا براشون توضیح دادم که در کدوم سوره هست. بعد خادمین وجود دارن که از اصطلاحاً کارهای مختلفی انجام میدن. شما میتونید از این خادمین معمولاً برای پاکسازی ها استفاده بکنید و لشکرهای خاصی که در اونها وجود داره. حالا من صحبتم امروز لشکرهای مختلف نیست. اینی که بهتون میگم خادمین دستوری عزیزان، یک سری خادم هستن در قرآن. این خادمین اصطلاح یکی از مهمترین مطالبی که در اونها وجود داره رابطه با انسان هست.
اصلا اینها یکی از مهمترین کارهاشون رابطه با انسانه و اینها فقط نقش پل رو دارن، یک پلی هستن برای نیروهای زیر دستشون. اینها به عنوان یک واسطه عمل میکنن و من اسم اونها رو گذاشتم خادمین دستوری. یعنی اینها رو شما میتونید مثلا در بعضی از دستوراتی هم که در کانال گذاشتم، این بزرگواران رو در اون دستورات شما میتونید ازشون استفاده بکنید. میان لشکرهای خاصی زیر دستشون دارن، خادمین خاصی زیر دستشون دارن، از خادمین اصطلاحاً خود علوی تا خادمین ارضی مختلف هستن، خادمینی که زیر دست این بزرگواران هستن. منتها صحبت من امروز این نیست. قبل از این که برم سراغ این لشکر مخصوص، میخوام یه مقداری در مورد یه سری از مطالب صحبت بکنم که این در ارتباط هست. دوستان عزیز و گرامی، در قرآن، حالا خاصه در قرآن صحبت میکنم، من با کتب آسمانی دیگه کاری ندارم، در قرآن ما آیات و سوره هایی خاصه برای حفاظت داریم. این خاصه برای حفاظت. حالا این سوره ها و اینها خیلی خیلی متفاوت هستن. حالا من چند تاشون رو براتون مثال میزنم، اونهایی که تجربه دارم در موردش رو براتون به صورت خیلی خیلی خلاصه واری سری چیزها رو براتون میگم. یکی از اونهایی که بسیار بسیار مشهور و همه عزیزان هم میدونند آیت الکرسی. خب آیت الکرسی عزیزان همگی با این آیه آشنا هستند دیگه، از الله لا اله الا هو الحی القیوم تا العلی العظیم. این رو بهش میگن آیه کرسی. آیه نرید بچسبید به 3 تا آیه، اسمش آیه است، یه دونه آیه، نه آیتین، نه آیتان، نه آیات، آیه است، یه آیه که من متاسفانه بعضی جاها دیدم این آیت الکرسی رو 10 تا 5 تا 3 تا 4 تا درست میکنن. این یه آیه است. در آیت الکرسی چند لشکر وجود داره که من حالا در مورد این شاید بعدها صحبت بکنم. یکی از لشکرهایی هم که یعنی 3 لشکر داره، 3 لشکر محافظتی داره و حالا از این 7 لشکر اصطلاحاً جداگانش 3 لشکرش برای محافظت هست که بزرگواری هم داره که من اسمشون رو نمیتونم بیارم. یکی از بزرگواران اصطلاحاً آیت الکرسی هستن و فقط بهتون بگم زمانی که بزرگواران میان رنگ حاله این بزرگواران سفید مایل به سبزابیه، یعنی مایل به رنگ تقریبا میشه گفت این رنگی که اینجا میبینید یه مقداری روشن‌تر و حاله این بزرگواران هست، ولی بیشتر رنگ غالبشون سفید هست. سوره های دیگه هم ما در قرآن داریم. مثلا یکی از اون سوره های خیلی خیلی مشهورش آیات مثلا سوره اسراء آیات 81 82 هست که یکی از اصطلاحاً آیات بسیار بسیار بزرگه و 3 لشکر در این آیه، این 2 آیه 3 لشکر محافظتی بسیار بسیار قدرتمند وجود داره. قبل از این که عزیزان بریم سراغ ادامه بحث و برسیم به مبحث، اگر میبینید این کانال برای شما ارزشمنده و این کانال شاید براتون مطلبی داره که دیگران هم بخواید ازش بهره مند بشن، سپاسگزار میشم که ما رو حمایت بکنید و کمک بکنید تا الگوریتم این کانال رو در دسترس بقیه عزیزانی که نیاز دارن به حقایق قرار بده و با این کارهای ساده که همیشه گفتم با گذاشتن 2 یا چند کامنت انگلیسی زحمتش رو بکشید و زدن لایک. عزیزانی هم که سابسکرایب نکردن سابسکرایب بکنن، سپاسگزار میشیم، خوشحال میشیم و عضو بشن. حتما عزیزان گزینه زنگوله رو بزنید و بذارید روی همه، حتما این کار رو بکنید. عضو شدید این زنگوله رو زحمتش رو بکشید بزنید. عزیزانی هم که در خارج هستند اگر صلاح دیدن و دستشون رسید این کانالش حامی مالی نداره، میتونن با گزینه سوپر تانکسی که به این شکل هست در زیر کلیپ ها این کانال رو هر چند اندک کمک بسیار بزرگی خواهد بود برای کانال حمایت بفرمایید. عزیزان این کانال با شیر کردن با این کارهایی که عرض کردم
حمایت میشه و کانال خودتون هست. سپاسگزارم از لطف و همراهی شما. خب یکی دیگر از مهمترین آیاتی که من خودم بیشتر زیاد ازش استفاده میکنم در سوره الرحمن عزیزان. این سوره الرحمن درود من میفرستم بر اون بزرگواری که اول حرف بزرگوارش با ت هست و ملک بزرگواری که خیلی خیلی به بنده همیشه لطف کردند و خیلی کمک رسوندن. نور خدا بر ایشون، بر اصطلاحاً همراهان ایشون. 2 آیه از این بزرگ اصطلاحاً سوره بسیار قدرتمند عمل میکنه که حالا این 2 آیه لشکرهای مختلفی داره که من اینجا اصلا قصد ندارم از لشکرها این 2 آیه صحبت بکنم. منتها بدونید آیه شماره 33 و 35 سوره الرحمن، این 2 آیه هم بسیار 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 قدرتمند هست. جز لشکرهای محافظتی لشکرهای دیگه‌ای داره که شاید یک روزی در موردش صحبت بکنم. آنچه که صحبت میکنم عزیزان عرض کردم توش کتابی پیدا نمیکنید. اینا تجربیات شخصی بنده هست و سعی بکنید قدرش رو بدونید. این مطالب رو بنده به صورت رایگان به شما میگم و هیچ چیزی در قبالش دریافت نمیشه. سعی بکنید با همین حمایت‌های ساده این کانال رو قدرش رو بدونید و من سپاسگزار از شما هستم. و اما میرسیم به قسمت اصلی. البته خب سوره های دیگه هم در قرآن وجود دارن، مثلا سوره قاف عزیزان. سوره قاف یا یک سوره که به بنده 3 سوره لشکرهای قهریش رو لطف کردن و اذن دادن. یکی از اون سوره هایی که لشکرهای قدرتمند قهریه داره سوره مریم هست که سپاسگزارم از حی توانا و بزرگوارانی که این لطف رو به بنده کمترین کردن. ولی خب صحبتم در مورد اینها نیست. میرسیم به لشکر تخصصی. یعنی این اصطلاحاً چیزی که میخوام بهتون بگم تخصصی کارشون دیوکشیه. کارشون فقط دیوکشی هست. حالا لشکرهای دیگه هم وجود داره که من شاید یه روزی در مورد اون تخصصهای اونا با صحبت کردم. دوستان و گرامیان، لشکری که من براتون عرض میکنم از سوره فلق هست. سوره فلق 12 لشکر داره عزیزان که یک لشکرش لشکر دیوکش هستن. کار اینها، این بزرگواران، کار این قوی هیکلان این سوره، شاید عزیزانی تا به حال دیده باشند، بزرگواران سربازان این سوره قدهای بسیار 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 بلند دارند و قدرتمند هستند، بسیار بسیار قدرتمند، به طوری که اصطلاحاً شما هر چی که شاید از دیوها، حالا نمیدونم عزیزان دیدن یا نه، قده های بزرگ، ماش دیوی رو نداریم که هیکل کوچولویی داشته باشه، همشون قوی هیکل، بسیار قد بلند، هیکل های بزرگ. اما این لشکر سوره فلق به قدر اینها هیکل و قد بلند و قوی پیکر هستند که زمان رویارویی با این موجودات دیو اونها رو به توفت العین هر یکیش به چندین تن حریفه. یکی از مهمترین نشانه های مشخصه این بزرگواران از سوره فلق، حالا شما زمانی سوره فلق میخونید ممکنه لشکرهای خاصی بیان. یکی از مهمترین نشانه هایی که این بزرگواران دارن داشتن سپر، کلاه خود و همچنین یک سلاح نظامی در دست راست این هاست. عرض میکنم اینها از انواع مختلفی در این سوره وجود دارن، از لشکرهای مختلفی هستند، ولی اون چیزی که من در مورد این لشکر دیوکش میگم به این صورت هستند. عزیزان دوستان، شما زمانی که بخواید این لشکر رو دعوت بکنید حتما میبایست اذن
این سوره رو داشته باشید، یعنی سوره فلق رو باید در اذنتون داشته باشید که بتونید از این لشکر قدرتمند استفاده بکنید. معمولا این لشکر قدرتمند به دست آوردنی نیست. این لشکر قدرتمند برای شما از طریق نیرویی که شما از طریق سوره فلق دارید و اذنی که به شما داده شده، از طریق اون نیرو برای شما به صورت غیر عهدی، باز هم دارم تکرار میکنم، غیر عهدی گذاشته میشه. یعنی شما نمیتونید در چله نشینی یا اینها از این لشکر عهد بگیرید و بیارید توی دستوال خودتون بذارید برای کارها. نه، این فقط برای کسانی میسره، برای کسانی اصطلاحاً از این لشکر میتونن از این بزرگواران استفاده بکنن که اذن سوره رو زمانی که دارند با اون بزرگوار از این سوره یا حالا سوره های دیگه که زیر سیطره هست سوره فلق بزرگواری رو داشته باشند یا رئیسی یا اصطلاحاً خادم بزرگواری رو داشته باشند، از طریق اون خادم میتونن از این لشکر چیکار بکنن؟ استفاده بکنن و به صورت غیر عهدی. بازم دارم تکرار میکنم، اینها هیچ کدوم برای شما به صورت گماشته و اینها نیست. فکر نکنید که مثلا کسی میخواد بره مثلا کاری انجام بده و از این برای خودش برداره بیاره برای همیشگی ازش استفاده بکنه. معمولا این لشکر دیوکش عزیزان که شما میتونه ازش استفاده بکنید، بیشتر در دو زمان استفاده یکی در زمان خطر حالا جانی شماست، دوم این که خود بنده در لطفی که بهم شد در زمان برخی ابطال ها و پاکسازی ها از این بزرگواران استفاده میکنم. البته اون چیزی که گفته شد این نبود که شما میتونید همیشه از این استفاده بکنید، فقط در زمانهای خاص. و این چیزی که حالا اصطلاحاً من خیلی چیزها رو نمیتونم بگم، پوزش میخوام از شما، فقط این رو بدونید اگر بخواید دسترسی به این عزیزان داشته باشید حتما باید دستوری رو از سوره فلق داشته باشید و اون رو عامل بشید و از طریق اون از این عزیزان میتونید در امورتون به صورت غیر عهدی استفاده بکنید. انشالله امیدوارم که این مطلب براتون به اصطلاح دریچه جدید رو باز کرده باشه. یه بخورم از این لشکر بهتون بگم که از این بخور میتونید اگر انشالله استفاده کردید از این بخور انشالله براشون استفاده بکنید. اون چیزی که من بهتون میتونم بگم برای این کندر هست به اضافه صمغ عربی به اضافه برگ گل محمدی. این چیزی هست که اصطلاحاً خود بنده استفاده میکنم. حتی شما اگر مثلا صمغ عربی هم نداشتید، کندر رو به اضافه برگ گل محمدی رو میتونید ریز بکنید، نرم بکنید و ازش در امورتون استفاده بکنید. از سپند یا اسپند هم میتونید استفاده بکنید، منتها اون چیزی که حالا من دریافتم و گفته شده این دو مطلب از همه قوتمندتر هستن. و حالا شاید یه مطلب دیگه هم بذارید بهتون بگم که بی اصطلاح نصیب نباشه کارتون. اگر میخواید از این لشکر به صورت غیر محسوس در زندگیتون حالا لطفی برسه، کرامتی برسه اینها و در زندگی شما نقش داشته باشن، 21 روز عزیزان، روزی 41 مرتبه سوره فلق رو بخوانید و تقدیم کنید به خادمین سوره فلق. این هم انشالله براتون به عنوان یک هدیه که این رو بتونید ازش استفاده بکنید. این بزرگواران به صورت نامحسوس در زندگیتون انشالله برکتش خواهد رسید و مطمئن باشید که بسیار بسیار قدرتمندن. هرچی بگویید قدرت دارن، هرچی بگید قدرتمند هستن. حالا شاید در آینده براتون از لشکرهای دیگه مثل لشکر افریدکش و اینها هم صحبت بکنم در کجای قرآن هستن و انشالله عزیزان دعا بکنید. بنده مقداری کسالت داشتم، هنوزم خوب نشدم، امیدوارم که سریعتر خوب بشم، در خدمت شما باشم
و ما از دعای خیرتون بی بهره نذارید. انشالله که مطلبم براتون مطلبی داشته باشه که حالا براتون جای استفاده بوده باشه و داشته باشه. کانال رو حمایت بکنید. از اینکه باز هم با من همراه بودید سپاسگزارم و تا زمان و گاهی دیگر دادار پایدار یار و یاور شما گرامیم.